فرمود عیدی دادن در عید قدیر 200,000 برابره. به نزدیکان خودت عیدی بده، به بچه هات، به فامیل، به دوستان، به عزیزانت. فرمودن تبلیغ قدیر واجبه، اصلا جزء واجبترین واجباست. فرمود پیغمبر خدا بعد از اعلان ولایت و وصایت مولا علی السلام واجب است حاضران به غائبان و پدران به فرزندان قدیر رو ابلاغ بکنن. و ابلاغش چیه؟ همین جشن و شادی و پیام قدیر و اتفاقاتی افتاده. من حرف آخر رو بزنم دعاتون کنم. ببینید من عذر میخوام از این مثال، محضر امام هشتم مولا حضرت علی علیه السلام. ببینید ما تو خونه هامون مرسومه دیگه، همه داریم. یه بچه دنیا میاد سالگردش جشن میگیرن، کیک میگیرن، صدها دهها هزار تومان خزینه میکنن. شما همون مقدار رو برای قدیر هزینه کن. راست این که یه بچه به دنیا آمده هزینه میکنی، برای قدیر هزینه کن. هزینه کنیم برای قدیر، حتی با قرض کردن. اینجا مرکز مقاومت است.